دلوش دلوش منعات کن اوره وا وشدل وا وشدل چهارم باره بونگب دلوش کسانه چمشان که یوروپی چمشان که وشدل پرچه دلوش هنو گستگین 10-20 سالانگی ای چستویری که یوروپا بیتگن من گوشون شرط دارین کسانی چمشان که بده گروه باز باش وجدل هاو دلوش بچار 1960 70 80 کجام چار کند دنیای یکی زانچه ها یونیورسیتی ها بشتین گروه چاوان 70 80 گیش مارکسیست و چپ و همین دوی اردوگاه دوی مزنی قوت که یکی امریکا و امپریالیسم نامش اشتد آدگه روس و سوسیالیسم دلوش همچوش که ماش مزانین که آب وحد چوش بیده بله 1990 رند 1991 که ماش مزانین روس پرشت خدا 17-18 ملک که پیش روس بودند بودی آزادی استقلال آذربایجان ورین یا قرقیزستان ازبکستان ترکمنستان و برو بالا آزادی بچم گندگن که هنون بلکه 30 ساله بیگن بله ایدا مغربی یوروپه مول مراد همشه که کسانی چمشان که بدین که پرچی همان مردمند پرچه چو بدلی صدلی بودن دلوش اگر آخرین گیجین کاری که مجارستان که هما هنگری ببید آیا دو پارتی هست که سرکار حکومت و دولت هورن این ملکا 770 این دویم پارتی مردمان ووت داده رای داده مثلا این گپی کسانی گپی نه ملکی که 30 سال آیه داری اوربان آیه پرایم منیسترین که دنیای راسیسترین ملکند پولند که مجارستان که 30 سال آیه عمره گذارین و آیه محلوک مردم به خاطر که مسلمانی مهاجرانی ترسا اشرا گیچین کتا اشرا وش داده و یوروپی تو که بدنامترین مردم انت بله باز دراز کشمه بید بچه فرانس مسترین جنجالن فرانس 64 میلیون ملک مردم هن که چه 64 6 میلیون مسلمان هن او مزنی چشتیری ای 15-20 سال تو که بوده و بیگند ماری لوپن آیه پت مزنی سیاسی مردمی بیته بله آمده کسمان نیارده پته که ناسیونالیسم و فرانس ورین بس خیال بیته و بس
یه جنک که هنو کسا هم نه بلکه 50 ساله هم برزن هنو فرانسا دومی پارتی هم بله نوکیں پارتی فرانسا درات که اشاره گوشی تو سک چپه تو سک نازانته تو چپ شده یعنی چپ شده مطلب تو کمونیستی مارکسیستی خیالت هست پرچی که این نوکیں پارتی چو گندگن که ای مسلمان مزنی خطرند په فرانسا و په دنیا و آوانی هنگین آخری گپ بگو مسئله خلاصه بکنم ای وڑا بید که یک یهودی همارنگ یهودی بید که چه یهودی ماتا ما بزید یک یهودی بیارید آره بوشن یهودی گو صهیونیست باز پرک است پچی که هر یهودی صهیونیست هم بوده نکنه بله ای گوشگن که دموکراسی گو اسلام هیچ وڑین سیادی وارسی نکن و آنی مسترین منانک همشن که هیچ مسلمانی ای اجازتا و تارا ندن و کس آیه اجازت ندن که مسلمان اسلامی دیما گوشتی و یهود بس وتی باورن دی بله اسلام چیزی ملک اسلامی هست گوشگن که دنیای ما گرگن دنیای لوٹه و ای بنیادا ماری لپلا هنگن نمن نگن بله من دلوش همه گوشگن اگر این نوکیں پارتی گو ماری لپلا هور یک جاگا ببند این ماری لپن یک سال بعد که فرانسا الیکشن هن یه چین کاری هن بودن 5 سال تو که فرانس پریزیدنت رئیس جمهور صاحب کن خدایین مطلب دراهین بازی قدرتی هست بازی چیزی چستیاری کد کنن هرچی دستش بید هنو گوشگن که دنی مسلمانی مردمی ای اجازت نه که ای نادر جاها بیمه ای که تو نادرا بیت یا تو لوگیت گاڑیت بیمه چستیری بید آوان باید اشانا ای اجازت مبید ای تنها فرانسی مردم تو اندازه بجن که اگر ای قدرت ها بگرن که ای احتمال سک بازین تو بچه دنیا یا چی بید تنها فرانس نه هندگی وحدا فنلاند نروژ دانمارک هالند ای راسیستین پارتی که ای 2010 رند عربی ترین ای گو سرکار حکومت هورن سویدن توی که همه پارتی که 2010 رند عربی تر اولی رندا 9 بیتر چه صدا 9 مردم آیه که چه دومی رندا 17-18 رسید هنو دومی مسترین پارتی هم گرد بدانیم که یوروپ نه که 1970 یکی دیستک یوروپ نه هیتلر وقتی که گیچینکاری بود آیا کس مان نیارد که بوت نکند که ووت بیارید یه بوت نکند که گو دیگری هور ببید که کس یه اجازت ندن که گناه هور ببید ولی بچار که چی بود دنیای چیز دیر کن که مسترین نومی عالم جنگ مسترین نوکس ایرانی بید که 9 میلیون چه واری ها مردن و
نادراهی و وبا. نمونه گپ همین مثلا میسرن که شما توشی نه توشی همه گپا هم باز خیال بکنید که ای بانداد چی بید که مرو چه دراهی یوروپه چه جرمنی ها گفت تا دراهی یوروپه ای پارتی همین 10-15 سال تو کار بیتن این دومی اولی پارتی هن دومی یا سومی پارتی هن نو 10-15 سال با رنگ چی بید شما اندازه بزنید. من گپ باز هستم ولی من گندی گرم که سگ باز بود 10 منت بود سوری